محمدی وزیر دادگستری در جمهوری فقی نگران است که پیامدهای اوضاع اوکراین در اوضاع اجتماعی ایران گسترش اعتراضات داخلی در ایران نیز اثرگذار باشد. آن سوتر فائزه رفسنجانی، دختر علی اکبر رفسنجانی، یکی از جناهای رهبر یکی از جناهای تشکیل دهنده جمهوری اسلامی میگوید مطبوعات در زمان مشروطیت آزادتر از وضعیت کنونی مطبوعات بوده است و نیز وضعیت زنان پیش از انقلاب اسلامی به مراتب بهتر از وضعیت زنان در جمهوری اسلامی است و همزمان با ادامه شکنجه صدها بلکه هزاران زندانی در جمهوری فقیه، آقای محمد نوریزاد مورد ضرب و شتم ماموران اطلاعاتی حکومت فقیه قرار گرفته است و آنچه که آقای علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی ولی فقیه در حکومت ایران درباره اقتصاد مقاومتی گفته است چه پیامدهایی در عرصه اقتصادی ایران داشته است، تأثیر تحریم ها در وضعیت اقتصادی ایران و خبرهای دیگر در همین زمینه. جمشید چالنگی هستم از استودیوی لندن، در تفسیر خبر با شما عزیزان خواهم بود در ساعت پیش رو همراه با میهمانان این برنامه تفسیر خبر بررسی خواهیم کرد خبرهای روز در ایران و مربوط به ایران را. آقای ناصر محمدی با من و شما هستند، روزنامه نگار در لندن، و آقای حسن اعتمادی تحلیلگر سیاسی در استکهلم سوئد با شما خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. آقای ناصر محمدی عزیز خوش اومدید به برنامه. عرض ادب دارم جناب چالنگی، خدمت شما جناب اعتمادی و شنوندگان بینندگان ایران فردا، به ویژه هموطنانمون در ایران. آقای محمدی، پیش از اینکه به متن خبرهای روز بپردازیم و بررسی و بحث درباره اونها، قطعا شما خبر دارید بینندگان ما بسیارشون که آقای عبدالمجید مجیدی درگذشت. آقای عبدالمجید مجیدی آخرین سمت‌هایی که داشت، از سمت‌هایی که داشتن بیش از 10 سال رئیس سازمان برنامه و بودجه بودند در ایران و سمت‌های دیگر، از کسانی بودند که در سازندگی ایران نقش داشتند، در دوران سازندگی ایران که حتی به اعتراف فائزه رفسنجانی دختر آقای رفسنجانی نیز وضعیت بهتری داشتند زنان و طبعا بقیه مردم نسبت به بعد از انقلاب. من اگه تسلیت میگیم اولا به جامعه ایرانی نگران اوضاع ایران، جامعه ایرانی سازنده ایران پیش از انقلاب، در گذشت آقای مجید رو، همچنین به شما. من اگه ممنونم از لطفتون. من اگه اجازه داشته باشم یه نکته رو فقط اضافه بکنم به این مسائلی که شما فرمودید. واقعا یکی از رجال پاکدامن ایران بودن ایشون، یکی از رجال شریف بودن و جالب استش که در این اواخر هم با روزنامه کیهان که بنده افتخار همکاری داشتم، ایشون هم همکاری میکردند و رئیس هیئت مدیره بودند برای مدت 6-7 سال و به هر حال در گذشتشون باعث تأسف. جناب چالنگی در غربت همینجوری یکان یکان وقتی که میرند خب باعث تأسف مضاعف هستش. به هر حال تسلیت میگم به خانوادهشون و دوستانشون. در حال سازمان برنامه و بودجه رو ما میدونیم که تعطیل کردن، برچیدن جمهوری اسلامی در دولت احمدی نژاد رئیس جمهوری ولایت فقیه. بله. چه نقشی داشت
سازمان برنامه و بودجه والا ببینیم اهمیتش در چی بود؟ والا ببینیم به خصوص در اون دوران سازندگی جناب چلنگی، خب تمام طرح‌ها و پروژه‌های عمرانی که اجرا می‌شد بیشتر حالا غیر از بودجه بندی وزارتخونه‌ها و دستگاه‌های دولتی که انجام می‌دادند، خب بسیاری از طرح‌ها و پروژه‌ها که یعنی همه طرح‌ها و پروژه‌های دولتی که اجرا می‌شد زیر نظر سازمان برنامه بود، بودجهش تعیین می‌شد و می‌دانیم که بسیاری از پیمانکاران و اون دستاندرکارانی که در اجرای این طرح‌ها دخالت داشتند سرمایه‌های کلانی انداختند. ولی آقای مجیدی واقعاً نمی‌خوام بگم در فقر، واقعاً این کلمه مناسب ایشون نیست، ولی در زندگی بسیار محدودی داشتند، بسیار بسیار محدود، و از آدم‌های شریف و پاکدامنی بودند که هیچ وقت آلوده نشدند، به خصوص در اون در ایامی که دوران پیشرفت و سازندگی بود و پول فراوانی هم در اختیار کشور بود. سازمان تحت مدیریت ایشون نقشی که در پیشرفت توسعه اقتصادی ایران داشت واقعا نقش بسیار بسیار گسترده‌ای بود. یعنی ما وقتی نگاه میکنیم میبینیم خب هیچ کس نمیتونه منکر بشه، حتی اونهایی که مخالفان رژیم گذشته هستند از نظر اقتصادی کمتر ایراد وارد کردن و حتی میگفتن که آقا ما اقتصاد رو میخواییم، چیکار اقتصاد که مال انسان نیست. و این جواب همون بود که وقتی بهشون میگفتن از نظر اقتصادی وضع اوضاع خوب هست، میگفتن اصلا اقتصاد مال انسان نیست. ولی به هر حال همه شاهد بوده ایم که طرح‌های بسیاری اجرا شد، پروژه‌های مختلف در زمینه‌های مختلف از جاده سازی و دانشگاه سازی و سد سازی و غیره گرفته تا بیان به کشت و صنعت‌ها که یکی دوتا هم نیست. و واقعا نه فقط آقای مجیدی، بسیاری بودن که در سازندگی کشور جناب چلنگی نقش داشتن و ارزش اینها رو باید دونست. خوشبختانه آقای مجیدی بخشی از خاطراتشون رو هم نوشتن و این منبع بسیار خوبی است برای تحقیق در این زمینه. پیش از ایشون آقای صفی اصفیا بودن. روانشون شاد و همه کسانی که در سازندگی ایران در هر دورانی نقشی مهم داشتن و این سرزمین رو آباد کردند، سفره مردم ایران رو غنی تر ساختند یا غنی ساختند، روان همه اونها شاد در هر شرایط و هر زمانی که بود. به اتفاق آقای محمدی به استکهلم میریم، سلام میگیم به آقای حسن اعتمادی گرامی. سلام خدمت شما جناب چلنگی، خدمت جناب ناصر محمدی عزیز، همکارانتون و بینندگان برنامه تفسیر خبر. آقای اعتمادی، صحبت سازمان برنامه بودجه شد که در دولت آقای احمدی نژاد با موافقت آقای خامنه‌ای برچیده شد. الان آقای خامنه‌ای عملا تصمیم گیرنده در زمینه سیاست‌های کلی حکومت هست، از جمله مسائل اقتصادی. توصیه نامه یا بیانیه یا فرمانی یا فتوایی، هر اسمی برش بگذاری، صادر کرده به عنوان اقتصاد مقاومتی. چجور اقتصادی است؟ اجازه بدید پیش از پرداختن به این موضوع، من هم به سهم خودم در گذشت جناب مجیدی رو به خانواده و دوستانشون به سهم خودم تسلیه درز بکنم. توضیحاتی که جناب محمدی در خصوص نقش سازمان برنامه بودجه دادن و همچنین در رابطه با شخصیت آقای مجیدی عزیز به نظر من توضیحات کامل و روشنی بود و این خودش نشان دهنده یک مقایسه بسیار دقیقی است در رابطه با کسانی که در حکومت گذشته و در رژیم گذشته به عنوان طراحان و کارگزاران اون نظام بودند در جهت پیشرفت و سربلندی ایران، با افرادی که امروز بعد از 35 سال شاهد هستیم که چگونه با فسادهای اقتصادی تمام منابع ملی و ثروتهای ملی ما رو به تاراج بردن و کشور ما رو به مرز ورشکستگی و اضمحلال کشوندن. برمیگردم به نکته که شما اشاره کردید در رابطه با نقش ولی فقیه آیت الله خامنه‌ای به عنوان کسی که در تمام امور اقتصادی، فرهنگی، سیاسی و اجتماعی ایران به عنوان شخص اول تلقی میشه و اوست که تمام سیاست‌های کشور رو در تمام این عرصه‌ها تعیین می‌کنه. باز هم برخلاف اون چیزی که در دوران گذشته
این متخصصین و تحصیل کردگان روز بودند که سیاست‌ها و وضعیت کشور رو به نوعی مدیریت می‌کردند و زمینه‌های پیشرفت و ترقی رو به وجود می‌آوردند. و اما اقتصاد مقاومتی چگونه اقتصادی است؟ من فکر می‌کنم با توجه به توضیحاتی که آیت الله خامنه‌ای در سخنرانی خودشون در روز گذشته با حضور نمایندگان سه قوه به اصطلاح موجود در ایران، یعنی دستگاه قضایی، دولت و مجلس، مطالبی رو که بهش اشاره کردن کاملا هویت و ماهیت این اقتصاد مقاومتی روشن میشه، کما اینکه در سخنان ایشون میشنویم که به نوعی ما در دوران جنگ 8 ساله با تعیین سیاست‌های مشخصی تونستیم مشکلات اقتصادی رو پشت سر بگذاریم. به معنای دیگر اقتصاد مقاومتی همون شاید اقتصادی است که در دوران جنگ 8 ساله و سالهای یا یکی دو سال بعد از انقلاب اسلامی در ایران پیاده شد، یعنی به هر حال به نوعی فشار اقتصادی رو بر روی جامعه و بر روی مردم تحمیل کردن. اون چرا که در لابلای صحبت‌های مقامات جمهوری اسلامی، چه آقای روحانی به عنوان رئیس جمهور و چه مقامات دیگر مثل آقای لاریجانی یا لاریجانی ها رئیس دستگاه مقننه و قضایی و همچنین صحبت‌های آقای خامنه‌ای مطرح میشه، این است که کوشش بکنیم که روابط اقتصادی رو به بیشتر توسط مدیریت داخلی بتونیم به شکلی سازماندهی بکنیم، به خاطر اینه که اینها هیچ امیدی در رابطه با مسائل بین المللی خودشون ندارن و با توجه به مشکلات اقتصادی فاحشی که باش روبرو هستن تلاش میخوام بکنن که با کمک مردم و احیانا با دعوت از کسانی که صاحب سرمایه هستن اونها رو بخواهم که در ایران وظایفی رو به عهده بگیرن تا بتونن مشکلات و بحران اقتصادی که در ماهای آینده به شدت بیشتری رشد خواهد کرد اون رو به نوعی بتونن به اصطلاح حل و فصل بکنن. من در مورد جزئیات بیشتر طبیعتاً در این خصوص توضیحات خدمتتون خواهم داد. خب آقای محمد، حتما آقای محمدی عزیز، به این ترتیب یکی از هدف‌های این اقتصاد این هست جلب سرمایه، اونطور که اشاره کردن آقای اعتمادی، قابل اعتماد هست، یعنی یک سرمایه. الان ایران بالای 300 میلیارد دلار سرمایه گذاری هست، چه کسانی بردن چه کسانی سرمایه گذاری کردن در دبی و جاهای دیگه، خب قابل اعتماد. چه نیازهایی باید باشه تأمین بشه که سرمایه خارجی بره در داخل ایران یا سرمایه ایرانی رفته از ایران بیرون برگرده به ایران؟ ببینید، درست هستش که آقای خامنه ای در این فرمان 24 ماده ای در مورد سرمایه گذاری و غیره هم اشاراتی دارن، ولی خیلی آشکار است از همین اسم این برنامه اقتصاد مقاومتی، آخه کسی اگه بخواد بیاد سرمایه گذاری کنه که این اسمش اقتصاد مقاومتی نیست. اصل حرفی که خلاصش دارند یعنی اقتصاد گداگشتگی. آقا مقاومت کنید در مقابل این گندکاری هایی که ما کردیم و حالا نه پولی به دستمون میاد. خب میدونیم در طبق قرارداد ژنو 8 ماه باید طول بکشد تازه 4 میلیارد به اینا پول خودشون رو پس بدن. و من میخوام بپرسم جناب شالنگی از همین آقای خامنه ای و دیگر رهبران نظام جمهوری اسلامی، دیگه اقتصاد از این مقاومتی تر که شما کیسه قضا میبرید تازه در خونه مردم هم نمیدید که صف بکشن بیان که مثلا 10 کیلو برنج هندی مسموم میگیرد، 2 قالب پنیر و 2 تا شونه تخم مرغ و 2 تا قوطی روغن 900 گرمی، اقتصاد از این مقاومتی تر. همین که ماه گذشته بود، بله، مردم بله، زیر دست پا. خب واقعا زیر دست و پا بعضیاشون مجروح شدند برای، یعنی معذرت میخوام از همه ملت ایران، ملت ایران رو به تکدی و گدایی واداشتن و تحقیر و
خب اقتصاد از این مقاومتی تر مگه میشه؟ آقای خامنه ای میخواهد همونجوری که جناب اعتمادی اشاره کردن برگرده به دوران اقتصاد زمان جنگ و کوپونی و غیره و زالک. اما مشکل با اینا حل نمیشه به نظر من جناب چالنگی. یکی از نمایندگان مجلس از قول آقای عراقچی نقل کرده بود که اگر ما درست جلو بریم تازه در ظرف 20 سال میتوانیم این تحریم ها رو برداریم، و درست هم میگوید. بسیاری تحریم ها تو کشورهای دیگه هم همینه، هنوز عراق مورد تحریمه از زمان صدام. بنابراین آقای خامنه ای فکر میکند که با ریاضت کشیدن، با گرسنه نگه داشتن مردم میتوان از این معبر عبور کرد، از این واقعا معبر صعب العبور عبور کرد. به نظر من یک چنین کاری امکان پذیر نیست، چون به جایی خواهد رسید که مردم دیگه وقتی کارد به استخونشون برسه، و الان هم میبینیم، واقعا داریم میبینیم، به بهانه های مختلف اعتراض ها شروع شده، اعتراض های کارگری هر روز هست، اعتراض هایی که در مقابل مجلس هست، در مقابل جاهای دیگه هست، در مقابل فرمانداری ها. به هر حال اون اقتصاد مقاومتی که آقای خامنه‌ای داره ازش صحبت میکنه بیشتر ناظر هست بر این که مردم بتوانن مقاومت بیشتری در مقابل تحریم ها و بیپولی و فقر و فلاکت بکنه. خب اقتصاد مقاومتی به تعبیر آقای محمدی شنیدید، مقاومت مردم بیشتر، کوپونی شدن دوباره اگر نیست بعضی جا، و فقر بیشتر برای مردم. اما یک سر دیگه هم داره آقای اعتمادی این اقتصاد مقاومتی، اون برای قضیه هستش که شاید اونم نوع مقاومت خود آیت الله خامنه ای. آقای خامنه ای 95 میلیارد دلار زیر نگین داره دست کم، و طرف دیگهش امثال آقای بابک زنجانی هستن 87 میلیارد یورو، فقط یک قلم حیف و میل هست. اینا رو ما تقسیم کردیم در یه برنامه به هر ایرانی مجموعاً از همین دوتا رقم 4 تا شد، از همین دو رقم 3-4 هزار دلار میرسه و هر کدوم به هر ایرانی، از بچه، همین بچه‌ای که الان باز من برای چندمین بار مایلم ببینن، بینندگان ما که در آجرپزی‌ها کار میکنن جاهای مختلف، این بچه جواب بچه ایرانی 3-4 هزار دلار میرسه. اینم میتونه بخشی از اقتصاد مقاومتی باشه یا نه فقط همینه که نپوشید، نخورید، مدرسه نرید، هزینه داره تا ما و بابک زنجانی و بقیه یه مقداری پول لازم داریم، 100 میلیارد دلار اینقدر. بله. خب جناب چالنگی، در هیچ کجای دنیا سابقه نداشته وقتی که حکومت‌های دیکتاتوری و فاسد ثروت‌های ملی مردم رو تاراج می‌کنن به نفع خودشون، حتی در بحرانی‌ترین لحظات حاضر هستن که از منافع خودشون و سرمایه‌های خودشون چشم‌پوشی بکنن و کمک بکنن به مردم. بنابراین در مورد اینکه آقای خامنه‌ای داره چه مقدار ثروتی است و سایر رهبران حکومت چه مقدار ثروتی رو در اختیار دارن و چه انتظاری رو میشه از اونا داشت، ما باید به اصطلاح چشم‌پوشی بکنیم و بر اساس اون چیزی که واقعیت‌های اقتصادی و سیاسی کنونی است اونها رو مورد ارزیابی قرار بگیریم و بر روی اونها به اصطلاح حساب باز بکنیم. واقعیت این استش که همونطور که شما میدانید در دوران دو دوره حکومت دولت آقای احمدی نژاد ما معادل 700 میلیارد دلار درآمد فقط نفتی داشتیم و در پایان حکومت دولت آقای احمدی نژاد رشد اقتصادی ما منهای 6% بود. بنابراین چگونه است که امروز ما با هیچ گونه درآمدی قادر خواهیم بود که زمینه‌های پیشرفت اقتصادی رو مهیا بکنیم؟ حالا به قول جناب آقای محمدی این اقتصاد مقاومتی که از مشخصات و ظاهرش پیداست چه معنی داره؟ بنابراین با دست خالی و با رشد اقتصادی منفی و با عدم وجود تکنولوژی‌های لازم و متخصصین لازم و سرمایه‌های به اصطلاح کافی ما قادر به هیچ گونه اقدامی در عرصه اقتصاد برای پیشرفت نخواهیم داشت. با توجه به وضعیتی که الان در حال حاضر هست، آقای محمدی هم اشاره کردن، وقتی ما از 100 میلیارد دلاری که در بانک‌های بین‌المللی به صورت بلوکه شده داریم و قرار است ماهیانه 400 میلیون دلار یا 500 میلیون دلار از اون رو به ما بدن، اونم نه به صورت نقدی،
بلکه بخش اونها را به عنوان به اصطلاح استفاده برای خرید مواد غذایی و دارویی میبخشید ازش استفاده میشه و بخش دیگر هم که معلوم نیست چند درصده و خود اینها هم نمیدونن و حتی آقای روحانی هم نمیدونه چه مقدار از این ماهیانه 400-500 میلیارد میلیون دلار رو اینها به دست بانک مرکزی میسپارن. واقعیت این است که بر اساس اخبار و شواهد ما پولی در اختیار نداریم که بخوایم با اون اقتصادی رو راه اندازی بکنیم که احتمالاً امکانات رفاهی در جامعه به نفع به خصوص طبقات زحمتکش و حقوق بگیر به اصطلاح کشور ما بتونه به وجود بیاد، در صورتی که ما میبینیم که اینها با همه تلاشایی که کردن و با همه تبلیغاتی که امروز میکنن دارن میگوین که ما با پیشرفتایی که در زمینه مسائل اقتصادی کردیم رشد اقتصادی ما به منهای دو رسیده است، هنوز یعنی به صفرم نرسیده. بنابراین با توجه به این مسائل و با توجه به تبلیغاتی که متاسفانه به نادرستی از سوی آقای روحانی و دولتشون صورت میگیره، مسائلی از این قبیل که صدها نفر از تجار و سرمایه‌گذاران خارجی فرانسوی و آلمانی به سمت ایران آمدند تا ببینن که چه کار میتونن بکنن، همه اینها فقط به این منظوره که این تجار بهتره بگیم نه سرمایه گذاران، به قصد این که همین 400-500 میلیون دلاری که در ماه به دست اینها میرسه بتونن با فروش کالا منافع خودشون رو تامین بکنن. مسئله هر اقتصاد شکوفایی، هر اقتصاد امیدبخشی که بتونه نتایج مثبت در جامعه بگذاره برمیگرده به مسئله تولید و این تولید استش که میتونه ایجاد کار بکنه، میتونه ایجاد ثروت بکنه و در نتیجه نیازهای مردم یک جامعه رو برطرف بکنه. واقعیت این استش که در هیچ کدام از تعاریفی که سران حکومت اسلامی از اقتصاد مقاومتی میکنن هیچ نشانه از این ویژگی‌هایی که خدمتون عرض کردم وجود نداره. پولی که به دست اینها میرسد همین الان در رابطه با همین تحریمایی که شده، اینها صرفاً در حدی است که به خصوص سیاست امریکایی‌ها این استش که اینها بتونن مقداری مواد غذایی تهیه بکنن تا به اصطلاح شیرازی جامعه به هم نریزه و منجر به درگیری‌های داخلی در کشور نشه. یعنی شما اینو ببخشید، اینو که میگید امریکایی‌ها سیاستشون اینه که یه بخور نمیری باشه که شیرازی مملکت کشور به هم نریزه، چرا امریکایی‌ها چیکار دارن؟ من یعنی بله. این یه جور حمایت از حکومت تعبیر ممکنه بشه به نظر من؟ نه، یعنی من فکر میکنم که لااقل برداشت من از سیاست دولت امریکا این است که اونها فکر میکنن که با همین تحریم ها میتونن شرایط رو به سمتی بکشن که نهایتاً طبقات به اصطلاح تهیدست جامعه با یا بهتره بگم کسانی که حقوق بگیر هستن تصمیم خودشون رو برای وضعیت موجود در ایران بتونن بگیرن. اما من فکر نمی کنم به واقع حداقل در سیاست های کشور غربی ببیشه در از طرف امریکایی ها نظر این باشه که بخوان ایران رو دچار یک مشکلات عجیب و غریب داخلی بکنن، به طور مثال ایجاد جنگ داخلی و راه اندازی درگیری های داخلی بکنن که همطور که عرض کردم شیرازه کشور به طور کامل اصلا پاشیده بشه، چون در صورت به واقع معلوم نخواهد بود که سرنوشت کشور ما به کجا خواهد کشید. به معنای دیگر امریکا به نوعی حسابدار کشور ما شده، در حدی اجازه میده که ایران نفت بفروشه، در حدی اجازه میده که ایران از منابع مالی خودش از طریق فروش نفت استفاده بکنه که همطور که عرض کردم یک امنیت نسبی در ایران وجود داشته باشه، اگرچه من فکر میکنم این امنیت نسبی امروز در حد مسائل گوناگون در ایران وجود نداره. خب ببینیم مکاتبات بین پرزیدنت اوباما شده، سیاست اوباما در برابر جمهوری اسلامی حکومت فقیه مورد اعتراض بسیاری در خود واشنگتن هست، قطعا آقای اعتمادی اینو میدونن، این بحث رو شاید بتونیم بشکافیم، حتی مورد اعتراض برخی از اعضای دموکرات کنگره آمریکا یعنی مجلس نمایندگان و همینطور مجلس سنا هست سیاست‌های اوباما در مورد ایران. خیلی‌ها معتقد هستن اوباما به دلیل شکست خوردنش در
سیاست داخلی، وعده های داخلیش، اینی که ایران رو خلع سلاح یعنی به پای میز مذاکره کشونده یا هر چیزی، ایران که میگه حکومت فقی، این رو به عنوان یک پیروزی برای خودش در سیاست خارجی نشون بده، با شکستایی هم که در سیاست خارجی داشته از قبیل حمایت که گفته میشه حمایتی که از اخوان المسلمین در مصر به عمل آورده، وضعیت مصر پس از اخوان المسلمین، این مورد انتقاد هستن. اون چی که آقای حسن اعتمادی گفتن میتونه مورد بحث باشه در یک برنامه به طور گسترده‌تر، اما تفصیل شما رو میشنم در مورد در همین مورد ببینید غرب خواستار چی هست در ارتباط با برنامه اتمی جمهوری اسلامی و این تحریم ها تا چه اندازه میتونه عصای دست حکومت بشه برای توجیه وضعیت موجود اقتصادی. ببینید اصلا جناب چلنگی به اعتقاد من آنچه که رژیم جمهوری اسلامی انجام داد، نظام ولایت فقیه انجام داد، یک عقب نشینی کامل بود، تعارف هم نداره. اساسا آوردن آقای روحانی بر سر کار در اون موقع هم یادمون هست که در انتخابات بحث آقای سعید جلیلی و غیره بود، منتها کسی را آوردن که قبلا هم با غرب معامله کرده بود و عقب نشینی کرده بود و تعلیق غنی‌سازی اورانیوم رو در سال 2003 طبق بیانیه سعدآباد انجام داده بود. آنچه که اتفاق افتاد عقب نشینی کامل است. حالا این ژستایی که آقای خامنه‌ای میگیرد، اقتصاد مقاومتی که گاهی هم نقل میکند که من خوشبین نیستم و از این حرفا، اما از اون ور وقتی نگاه میکنیم درست است. آقای اوباما سیاستش در بسیاری از موارد قابل قبول حتی اعضای کنگره هم نیست، در مسئله سوریه، در مسئله مصر و غیره و غیره که شما هم خودتون به درستی اشاره فرمودید. اما در مورد ایران خب باز میبینیم که همین آقای اوباما در دوره آقای اوباما این رو به عنوان یکی از پیشرفتاش رو در واقع امتیازات و پیروزی های خودش مطرح میکنه که 4 قطعنامه تحریمی علیه ایران تصویب شد در شورای امنیت و اونها کمتر اثر داشت، بیشتر اثری که تحریم های مستقل و مضاعفی که از سوی کشورها برگزار شد برقرار شد، اونها تأثیر بسیار بیشتری داشت. حالا واقعا وقتی نگاه میکنیم با آزاد کردن 4 میلیارد دلار فقط، اونم در 8 قسط در کشوری مانند ایران که فقط یه قلم دزدیه مثلا آقای بابک زنجانی سر به چندین 10 میلیارد میزنه، واقعا این 4 میلیارد چه کاری میتونه انجام بده؟ ضمن این که در توافق ها و در صحبت ها ببینید الان نمایندگان مجلس میگن آقا ما خبر نداریم که چه اتفاقی افتاده، آقای ظریف هم نرفت در جلسه شرکت کنه که به سوالاتشون پاسخ بده که چه اتفاقی افتاده. ولی 2 ماده هم هست غیر از مسئله اصلی، مسئله حمایت از تروریست و در این حال حقوق بشر رو هم انگوش گذاشتن روش که اینها هم باید اصلاح بشه. این همون چیزیست که آقای خامنه‌ای میگه اگر ما بخوایم شل بدیم اینها باز دوباره جلوتر خواهند آمد و مسائل دیگری رو مطرح خواهند کرد و درست هم داره میگه. اما غرب از نظر امنیت جهانی، از نظر امنیت منطقه به 2 مسئله میخواد برسه. یکی این که بمب هسته‌ای تولید نکنه و اجازه هم نخواهد داد تولید بکنه، چون میدونن اینا خودشون بمب تولید کردن، میدونن که الان ایران در چه مرحله دقیقا قرار داره از نظر علمی. مسائلی هم که برای تولید بمب اتمی هم هست از همین جاها رفته، از همین جاها رفته، رفته از بنگلادش و اینا، دانشمند پاکستانی ممکنه بوده، حالا از کره شمالی رفته، از پاکستان رفته، به هر حال چیزیست که مسیرش رو غرب داره تعقیب میکنه و میدونه در چه مرحله هستن. و یکی هم مسئله حمایت از گروه های تروریستیه. اینها رو روش انگوش گذاشتن. الان جمهوری اسلامی در وضعیت بسیار ضعیف قرار گرفته، تعارف هم نداره. اون شعارهایی که آقای احمدی نژاد میداد و با حمایت آقای خامنه ای بود، مثلا اینه که واقعا نباید آقای احمدی نژاد رو مقصر دونست، چون هر وقت ما یادمونه وقتی در سازمان ملل نطق میکرد، وقتی برمیگشت به ایران با چه استقبالی روبرو میشد. آقای خامنه ای بارها گفت وقتی که آقای خامنه ای
خاتمی میرفت به این جلسات، من نگران بودم که مبادا حرفایی بر علیه بزنه، ولی الان خیالم راحته که آقای احمدی نژاد. خب همون موزگیری ها، همین بساط، همین که ما هسته ای رو ادامه میدیم، حالا آقای صالحی میاد میگه ما اصلا اورانیوم 20% لازم نداشتیم که اینا همینجوری تولید. ولی همه اینها یک بازی است و این واقعیت رو جناب چلنگی به اعتقاد من باید قبول کرد که جمهوری اسلامی واقعا در موضع ضعف قرار گرفته و این اقتصاد کمرش رو خواهد شکست. به اعتقاد من به جایی خواهد رسید که جمهوری اسلامی به زانو در بیاد. خب ببینید آیت الله منتظری، من یک مقدمه کوتاه فقط بگم، اعتمادی عزیز در خاطراتش اشاره میکنه، اصلا قابل توجهه، بینندگان ما اگه نخوندن من توصیه میکنم که بخونن، کسانی که علاقمندن تاریخ معاصر ایران رو، آنچه که بر سر ایران و مردم ایران اومده رو ببینن چه بوده پشت پردش، بخشش رو در خاطرات آیت الله منتظری میبینیم. جنگ 8 ساله ایران و عراق، وضعیتی که برای ایران به وجود اومد در این جنگ 8 ساله، آیت الله منتظری در اونجا اشاره میکنه که این جنگ به طریق تلفنی اداره میشد. بگذاریم از این که یعنی آقای رفسنجانی به طریق از طریق تلفن جنگ رو اداره میکرد، فرمان میداد کجا برید کجا نیاد. این حرفیست که آیت الله منتظری زده. بگذاریم از این که خودشون هم یک استراتژی و شامل تاکتیک های مختلف جنگی هم ارائه دادن، خود آقای منتظری از جهاتی قابل احترام هستن، ایشون از جهاتی خب یک روحانی شبه به استراتژی جنگی در مملکتی که جنرال های 4 ستاره شو بر پشت بام مدرسه علوی درس خونده های در این زمینه ها رو، دانشگاه های معتبر نظامی کشورهای اروپایی و آمریکایی رو گذرونده بود، وست‌پوینت آمریکا رو گذرونده بود، جای دیگه. بگذاریم، آقای هاشمی رفسنجانی اکنون اصلاح طلب با تلفن جنگ رو اداره میکرد. این نکته تاریخی است. نسل‌های آینده چه خواهند گفت نمیدونیم. و الان آقای رفسنجانی صحبت بر اینه، و لابی جمهوری اسلامی چه در دولت رفسنجانی و چه در دولت کنونی آقای حسن روحانی که گفته میشه شاخی از رفسنجانی هاست، در همین واشنگتن آقای اعتمادی که شما میدونیم، برای بینندگان میگیم، این تصویر رو به قانون گذاران و دولت مردان واشنگتن فروختن یا در حال فروش هستن و سعی کردن به جنایی که بعد این حکومت اصلاح در راه اصلاح هست و چه و چه و چه از این صحبت ها. پرسش این هست که واقعا این نظام رو چه کار باید کرد؟ یعنی باید اصلاح پذیر هست؟ یعنی میشه با فرمان آقای خامنه ای اقتصاد و سامان داد، رفسنجانی بیاید سر کار یا دیگرانی و اصلاح بشه و میشه یا نمیشه؟ ببینید جناب چالنگ عزیز، به نظر من پاسخ به این مسئله تا حد خیلی زیادی روشنه. یعنی ما 35 سال اولا تجربه یک حکومت مذهبی رو در ایران داریم که بر اساس قانون اساسی که توسط بنیانگذاران همین حکومت تدوین شده، سیاست خودش رو در عرصه مسائل داخلی در رابطه با مسائل بین المللی، مسائل اقتصادی، فرهنگی و اجتماعی پیش برده و هیچ گونه به اصطلاح روزنه‌ای و یا به اصطلاح اقدامی از سوی مقامات مؤثر در این حکومت برای اینکه در رابطه با این قوانین و یا این قانون اساسی تجدید نظری کرده باشن به وجود به اصطلاح به چشم نمیخوره. اینکه عده‌ای مانند آقای رفسنجانی یا آقای روحانی یا آقای خاتمی مدعی این هستن که میشه حکومت اسلامی رو به سمت اصلاحات پیش برد و درش تغییر و تحولاتی به وجود آورد، به نظرم یک ادعای کاذبه، اگر نخواهیم بگیم که فریبکاریه، یک ادعای بسیار بسیار نادرستی است که عملا در هیچ کجای جهان چنین اتفاقی نمیتونه بیفته. بنابراین در مورد مسئله امکان اصلاحات در این حکومت، زمانی میتونه متحقق بشه که قانون اساسی این حکومت به صورت کلی منحل شده باشه. من طبیعی است زمانی که قانون اساسی یک حکومتی رو ما
ملغا شده تلقی بکنیم و به حساب بیاریم، طبیعتاً اون حکومت یه ماهیتی متفاوت خواهد داشت. حالا چه کسانی به عنوان مدیران و رهبران میخوان انتخاب بشن؟ طبیعتاً بر اساس تعریف قانون اساسی جدید که طبیعتاً باید یک قانون اساسی عرفی باشه تعیین و انتخاب میشه. البته این در بهترین شکلشه که ما بتونیم یک چنین تحولی در جامعه خودمون به وجود بیاریم، اما متاسفانه با توجه به سیاست‌های سردمداران حکومت اسلامی این اتفاق به این سادگی نخواهد افتاد، مگر اینکه در پروسه یک مبارزه جدی از سوی مردم ایران یا عوامل بین‌المللی که بتونه این شرایط رو به شکلی در کشور ما تحمیل کنه، اعمال بکنه و این حادثه به هر حال رخ بده، یعنی تغییر این نظام و این حکومت. بنابراین من این رو میخوام خدمتتون عرض بکنم که من فکر میکنم که کوچکترین اصلاحاتی در هیچ عرصه‌ای صورت نخواهد گرفت تا زمان به اصطلاح برکنار کردن این نظام. ببینید در همین مسیر هست آقای محمدی که خانم فائزه رفسنجانی باز اظهار امیدواری کرده که جریان اصلاح طلبی، من اسمای رفسنجانی در همین ارتباط بود به ششاره کردم، اومده و این صحبت کرده، حرفای هم زدن، گفتم مطبوعات در مشروطیت آزادتر بودن در زمان مشروطیت از الان نسبت به الان. عرض کنم خدمت شما و نکاتی رو گفتن که وضعیت زنان بله و پیش از انقلاب بسیار بهتر بوده، تونستن وزیر بشن و نماینده مجلس بشن و عرض کنم، اما از نظر اجتماعی زنان عقب بودن، عقبتر بودن و تونستیم که در امور اجتماعی عقب بودن، اما جمهوری اسلامی توانست جایگاه اجتماعی زن را به وی بازگردن. یعنی چطور میشه در یک جامعه زنان از نظر اجتماعی عقب باشن ولی وزیر زن داشته باشن، مثل روانشاد فرخو پارسا که اعدام شد به دلیل اینکه ایشون اطلاعات بسیار زیادی داشت درباره مزد بگیری آقای آیت الله بهشتی با هنر و مادر ایشون. من برای شما نمیگم، میدونید یکی از کسانی بود که در جریان بنیانگذاران تأمین حقوق زنان و امتیازات بسیار دیگه. همینطور هم یک شبه هم وزیر نشدن، از معلمی از سمت های پایین اومدن تا بالا و کسان دیگه. چطور ببینید و باز اظهار امیدواری به این داستان دولت آقای روحانی یا بقیه، من هیچ نظر شما رو بخواهم بده. به من اجازه میدید قبل از اون به این نکته هم بپردازم؟ جناب اعتمادی درست گفتن، مسئله این استش که اصلاح شدن چنین رژیمی که اساساً در قانون اساسیش میگوید نظام بر اساس ولایت فقیه هست و یک نفر تصمیم میگیره، حتی میبینیم که در مسئله اقتصادی هم میاد 24 تا فرمان 24 ماده‌ای میده که چیکار بکنید چیکار نکنید، در همه مسائل شخص آقای خامنه ایست، شخص ولی فقیه است. خب باید جمهوری یا باید قانون اساسی تغییر پیدا کنه، اما یه نکته هست این وسط. ببینید کسانی که اصلاح طلب هستن خیلی ساده و راحت بگیم آقا طرفدار رژیم هست، خب یه چیزی رو میخوای اصلاحش کنی دیگه، پس خودش رو قبول داری میخوای اصلاحش کنی، اونجا واسه آدم گیره که اینها خودشون رو به عنوان اپوزیسیون رژیم جا زدن. خب این خیلی مسئله است که آقا من میخواهم یه رژیم رو قبولش هم دارم، مثل زمان شاه فرض کنی، یه نفر میاد بگه آقا دو تا اصلاحات انجام بده، اصلاحات ارضی و چی رژیم اصلاح بشه و حالا بیان بگم مخالفشن، حالا اینا هم بازی که کردن مسئله اپوزیسیون. اما خانم فائزه رفسنجانی مثل که دیر از خواب بیدار شدن، تازه فهمیدن که واقعا قبل از این زنان آزادی های بیشتری داشتن. ما زنان اون سال 41 ده سال قبل از سوئیس تونستن آزادی حق رأی به دست بیارن، اما اونجایی که دارن میگن از نظر اجتماعی پیشرفت کردن، واقعا شما حساب بکنید قانون حمایت خانواده‌ای که وجود داشت به زن چقدر حق میداد که بلا فاصله بعد از این که جمهوری اسلامی بر سر کار آمد اصلا قانون حمایت خانواده رو برداشتن یه چیز دیگه ای درست کردن. یعنی الان خیلی راحت
بر اساس موازین شهری یه نفر میتونه 4 تا زن عقدی بگیره، بس لا حد ولا تحصا هم زن صیغه‌ای بخواد بگیره کسی مانعش نیست. حضانت فرزندان، خروج زن از کشور و ده ها مسئله دیگر. آخر در زمان گذشته ما زن قاضی داشتیم، همین خانم شیرین عبادی قاضی بودند. پس میتوانه شش وقتی انسان بله تا ما این رو هم گفته میشه فوری باز چی میگن؟ یه چیزایی میگن فحشا میخوان مثلا اباهه‌گری و در همین لندن مثلا اباهه‌گری است و فلان است. نه آخه شما ببینید مثلا اصلاحاتی که ما میگوییم یا آقایون ادعا میکنن در حد این که روسری های خورده عقب برود، تازه اونم گاهی. شما ببینید در دوره 8 ساله آقای خاتمی جناب چالنگی اون اصلاحاتی که میگن یعنی این که رابطه اونو با کشورها اصلاح کنیم، ولی در داخل ما سرکوب دانشجویان رو داشتیم، قتل‌های زنجیره‌ای رو داشتیم، 110 تا روزنامه رو تعطیل کردند، کلی روزنامه نگار رو به زندان انداختن. حتی در دوران آقای احمدی نژاد این اتفاقات نیفتاد. آقای خاتمی آخرش اومد گفت من تدارکات چی بودم. آقا چه اصلاحاتی؟ چرا داریم خودمونو گول میزنیم؟ یعنی چرا دارن خودشونو گول میزنن و بعد دیگران رو گول میزنن به این صورت که ما جزء اپوزیسیون رژیم هستیم؟ نه، جزء اپوزیسیون نیستن. اتفاقا ببخشید این کلمه رو استفاده میکنم، عذر میخوام، جا انداز رژیم هستن. یعنی میخواهن رژیم رو جا بندازن، شکل دیگری نمیتوانه داشته باشه به اعتقاد من. البته خب برای صحبت روزنامه نگاران شد و روزنامه نگاران زندانی ما بسیار داریم الان در حال حاضر، از ابوالفضل عابدینی گرفته تا بقیه دوستان که خانم فاضله رفسنجانی اشاره کردن. در طول جمهوری اسلامی روزنامه نگاران بسیاری به قتل رسیدن، از پوینده گرفته تا مختاری و بقیه و بسیاری دیگه. اما همچنان صحبت از فرخی یزدی است که در زندان معلوم نیست به چه شکلی، واقعا هنوز روشن نشده که آیا حکومت وقت واقعا قتل فرخی یزدی رو مرتکب شده، تازه جزء تاریخ است جناب چلن، یا اگر هم بوده خب برای کار بسیار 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 زشتی بوده هر کی که کرده، ولی خب عرض کنم خدمتتون جزء تاریخ به قول آقای محمدی نباید هم فراموش بشه. اما وجدانی که هنوز قتل فرخی یزدی رو فراموش نمی‌کنه امروز روز باید بسیار فعالتر و عرض کنم خدمتتون جویاتر باشه برای کسانی که کشتن روزنامه‌نگاران و در زندان هستن. در زندان‌ها بسیار شکنجه میشه. سازمان‌های بین‌المللی حقوق بشر گفتن عفو بین‌المللی که از وظایف مهمش وضعیت زندانیان هست، به خصوص زندانیان سیاسی دیدبان حقوق بشر و بخش مربوط به زندانیان سیاسی صلیب سرخ بین‌المللی. حتی وزارت خارجه آمریکا در دورانی که مذاکراتی انجام میشه بین واشنگتن و تهران نسبت به این موضوع حساسیت نشون داده و در همین دوران هست که بیرون از زندان هم مورد ضرب و شتم قرار میگیرن، از جمله آقای محمد نوریزاد که دیروز چنین شد. تفسیر شما رو میشنویم در دولت حسن روحانی چنین اتفاقی افتاده. آقای اعتمادی، جناب چلنگی، به نظر من در طی این ماهای اخیر به خصوص بعد از کار اومدن دولت آقای روحانی اتفاقاتی داره در کشور ما میفته، یا نمونه های از موزگیری ها و اقداماتی که داره شکل میگیره که اینها نشون دهنده این هستش که بسیاری از این اقدامات با نظارت و کنترل سازمان های اطلاعات و امنیتی ایران داره انجام میگیره. ضمن این که همه ما وظیفه داریم به عنوان کسانی که مخالف این حکومت هستیم در هر عرصه‌ای در رابطه با مسائلی که به حقوق بشر مربوط میشه، آزادی‌های اجتماعی و آزادی‌های سیاسی مربوط میشه، ازش پشتیبانی بکنیم. در خصوص اعتراضات کارگری، در خصوص به اصطلاح زندانی کردن روزنامه نگاران و هر منتقد سیاسی، ازشون حمایت بشه برای به دست آوردن آزادیشون. اما نکته‌ای که باید بهش توجه داشت این هستش که امروز کسانی مانند خانم فائزه هاشمی
که به هر حال با توجه به شناخت و وابستگی که از ایشون داریم نسبت به جنایی از حکومت، نسبت به پدرشون که به عنوان یکی از بنیانگذاران این رژیم بودن و هنوز و همچنان از کسانی هستن که سیاست گذاری میکنن در امور مسائل حکومت ایران، متوجه باشیم که اینها از یک چنین شرایطی نخواهند بهره برداری بکنن. واقعیت اینه که این نوع آزادی خواهی های کاذب و در این حال به نوعی مقایسه کردن شرایط گذشته ایران با شرایط کنونی که 35 سالی است که دست اینها افتاده اون مملکت، عملا نشون دهنده بی‌صداقتی اینها و به نوعی تبلیغات برای توجیه سیاست های خودشونه، که از جمله شما به اشاره کردید به مسئله موقعیت زنان ایران پیش از انقلاب و بعد از انقلاب که جناب محمدی هم توضیحات لازم در این خصوص دادن. همین یه نکته را اگر شما بخوایم بهش توجه کنیم، میبینیم که ابدا چنین ادعایی که خانم فائزه هاشمی میکنن واقعیت نداره، صرفا به خاطر اینکه تعداد دانشجویان دختر نسبت به پسر در دانشگاه های ایران بیشتر شده هست، این به مبنای به اصطلاح رسیدن حقوق زنان به رسیدن زنان به حقوق خودشون در شرایط کنونی در ایران تلقی نمیشه. از اون گذشته مسئله ارزش گذاری برای به اصطلاح موقعیت زنان و هر طبقه و قشری در جامعه صرفا بر اساس میزان تحصیلات اونها تعیین نمیشه. مسائل اجتماعی، مسائل اقتصادی، موقعیت هایی که اونها در جامعه دارن تعیین کننده این مسئله است. اینها باید مقایسه بکنن که در دوران گذشته زنان ایرانی در چه موقعیتی در اجتماع بودند، از لحاظ فرهنگی و اخلاقی جامعه در قبال زنان چه احترامی رو قائل بود و امروز زنان ایران در چه وضعیتی قرار دارن، از لحاظ موقعیت شغلی و مقام‌های رسمی دولتی، همه اینها رو میشه مقایسه کرد و دید که چگونه امروز صرفاً با ظاهری عوام فریبانه حکومت اسلامی ایران و طرفدارانشون سعی میکنن با مراجعه به این نوع آمارهای دروغین و کاذب که هیچ گونه ارزش اجتماعی، فرهنگی و اقتصادی در جامعه نداره، تلاش بکنن که در دوران 35 سال گذشته به طور نمونه در خصوص زنان تحولات مثبتی صورت گرفته. به هر حال خبرهایی که ما امروز میشنویم و شما و جناب ناصر محمدی هم بهش اشاره کردن، شما موقعیت زنان رو ببینید که بخش زیادی از زنان برای امرار معاش ناچارن در سطوح مختلف از موقعیت جنسیت خودشون بهره برداری کنن یا کمک بگیرن تا اینکه بتونن لقمه ناری به دست بیارن. من در مورد مسئله تن فروشی به طور رسمی در درون جامعه و وسعتی که پیدا کرده قصد ندارم این مسئله رو تعیین بکنم. شما همین روابطی که در جامعه وجود داره، برخوردهایی که به طور روزانه در خیابانها، در شهرهای مختلف، در محیط اداری با زنان میشه، میتونید به حساب این به اصطلاح سقوطی که موقعیت زنان ایران بعد از انقلاب اسلامی در ایران به وجود آورد به حساب بیارید. خب همین خانم رفسنجانی الان ایشون میگن که زنان به موقع توانستن جایگاه اجتماعی زن رو به برگردون. آقای محمدی، ما گزارش های تصویری سالیان سال بسیار ما داریم که چقدر زنان، دختران ما در خیابون ها مورد ضرب و شتم قرار گرفت، چقدر بر پیشونی اونها پونس فرو کردن کسانی که امروز روز در صف اپوزیسیون هم هستن. اپوزیسیون خلق شده توسط خود حکومت هستن به نظر بسیاری هستن و این نکات دیگری. عرض کنم خدمت، من چند نکته رو خیلی سریع بگم خدمتتون. اینی که گفته میشه دختران در ایران بیشترین آمار هست که در دانشگاه هستن، این نظرم وجود داره. در دانشگاه خب میدونیم دختران جدا از پسرها خب. و اونا به جای خود، ولی خیلی مطمئن چون راه و مفر دیگه ای وجود نداره، فقط راه همین دانشگاه های آزاد هست که سر هر کوچه و بازاری بدون کیفیت درست شده. خب این آمار نیست. یه آمار دیگه در مورد ایران داده میشه انگار که افتخاره که بالای 60% ایران جوان زیر 30 سال هستن. بله، این مهم اینه که برای این بالای 60% چه کاری انجام میشه، وگرنه همین مثل بالای 60% زیر 30 سال هستن. بسیاری از کشورهای آفریقای عقب مونده جمعیت جوان زیر 30 سالش برخیشون به 70 و چند درصد هم میرسه.
اسم نمیبریم، مهم این هستش که چه کارهایی برای اونها انجام میشه. و اما پرسش اینه که این حکومت چرا حتی کسی مثل محمد نوریزاد رو تحمل نمی کنه؟ واقعا آقای نوریزاد حالا الان که اسمشون رو آوردید باید گفتش که بسیار جسارت دارن، بسیار شجاعت دارن، واقعا باید این رو قبول کرد. در اون محیط بیاد آدم نامه های آنچنانی بنویسه به شخص رهبر، خاطرتون هست جناب چلنگی که یک بار ایشون صراحتن نوشت که آقای خامنه ای کسی که بیشتر از همه در این کشور خون ریخته شما هستید آقای رفسنجانی بره. یعنی اینو به صراحت گفت. و بعد 40 روز هم که میدونید راه پیمایی در مقابل وزارت اطلاعات که ایشون میگفت اگر من از نظر اطلاعاتی مشکل دارم خب ببرید منو تو، اگر نه بالاخره آخرش آمدن بردن دادگاه انقلاب. و با این مسئله آقای نوریزاد به گونه ای هست که یکی از کسانی بوده است که به هر حال وصل به نظام بوده، تلاش کرده واسه نظام، ولی امروز میاد بوسه میزنه بر پای یک کودک باهایی. و واقعا اینها رو بعضی هاشون نمیتونن جلوشو بگیرن، البته زیج میشینن تا موقعی که موقعش بشه و بعد بروند و حساب کتاب اینا رو هم برسن. اما اگه اجازه داشته باشم یه اشاره کوتاهی بکنم به این مسئله که شما میگین، این تعداد دانشجویان دختر زیاد است یا مثلا جوان، اولا که جوان شدن جمعیت، این جز این که بگیم در عرض 35 سال جمعیت یک کشور دو برابر، بیش از دو برابر شده که یک انفجار اجتماعی است، چیز دیگری نمیتونیم بگیم. بعد مگر فقط معیار این هستش که چقدر دانشجو دارن درس بخونن؟ نه، اتفاقا زن اگر آزاد باشه، زن میتونه کارگر باشه، تو پمپ بنزین کار کنه، توی ارتش کار کنه، تو همه جا کار کنه، وقتی موقعیت برابر داشته باشه. ولی وقتی شما همه درها رو میبندید، پسرها هم باید برن سر کار کار کنن که زندگی روزشون، همین الان کودکان کار رو نشون دادید، این بچه ها اصلا موقعیت تحصیل دانشگاهی ندارن، باید برن کار کنن یه سرشش سندر واسه زندگی خانوادهشون فراهم کنن. خب معلومه دختره میره دانشگاه، این که چیز اعتبار زیادی واسه آدم نمیاره. متاسفانه وضعیت زنان، حالا خوب خانم فائزه رفسنجانی میگن که اون موقع بهتر بوده است. خب حالا یه هم چیزی، اگر واقعا بهتر بوده است، خب برگردیم ببینید چه قوانینی بوده که این رو درست کرده. ولی بیشتر آقای چلنگی دروغ دارن میگن، متاسفانه آدم نمیتونه این اظهارات رو باور بکنه. ولی کسانی مثل آقای نوریزاد همونجور که شما هم اشاره فرمودید، واقعا این جسارت رو داشته که به هر حال یک تحول ایجاد بکنه. و من فکر میکنم حتی رژیم و وادار به عقب نشینی کرده، چنان که بختیاری های شما این کار رو کردن و باعث شدن برای اولین بار رژیم عقب نشینی بکنه. و شما باید افتخار بکنید به هم قبیلهیاتون، هم قومات. ما به همه ایرانیانی که برای ایران زحمت میکشن، برای آینده کودکان ایران زحمت میکشن، برای آبادانی ایران، برای سرفرازی ایران و ایرانی زحمت میکشند، آقای محمدی عزیز مثل خود شما که افتخار میکنه، به همه اونها افتخار میکنه. به عنوان یک عضو کوچک ایل بختیاری مطمئن هستم که همه هم ایلیای نازنین من هم چون فکری دارن، همچنان که در انقلاب مشروطیت آمدند و تهران رو همراه با برادران آذربایجانی گیلانی خودشون فتح کردن، به استبداد محمد علی شاه پایان دادن، حتی در یک قدمی تاج و تخت بودن ولی کنار کشیدن، نخواستن، گفتن کار ما نیست، برای هدف دیگه اومده بود. و این بار هم جناب چلنگی اجازه بدید یه نکته رو بازین در بدن. این بار هم واقعا شاهکار کرده، آمدند شوخی نیست در بیش از 100 شهر کشور تظاهرات کردن، رژیم را وادار به عقب نشینی کردن، آقای زرقامی لباس بختیاری پوشید رفت. ولی این رسانه های خارجی امثال سی این این و غیر و ذالک که در ایتالیا فرض کنیم 50 نفر واسه
حق و حقوق همجنسگرایان دور هم جمع میشن نشون میدن، یکی از این تظاهرات نشون ندادن و اساسا بازتابی گویا اصلا اتفاقی نیفتاده در ایران. و این موجب برای بنده موجب حیرت بود به عنوان یک آدم حرفه‌ای که آقا واقعا اقلا بتونی نقل کنی چطور میشود که در 100 شهر ایران این همه آدم برن تظاهرات بکنن و موفق هم بشن، رژیم رو وادار به عقب نشینی بکنن و شما هیچی. من همینجا اعلام بکنم، بله اونو خوب حساب کتاب خودشون دارن، بازم میگم اینجا اعلام بکنم فردا تکرار بازپخش برنامه سرزمین ما هست 9:30 به وقت تهران و 7 به وقت اروپای مرکزی درباره همین موضوع هست، اعتراض گسترده ایل بختیاری به اهانتی که به این ایل در تلویزیون دولتی ایران شد. آقای اعتمادی عزیز، همین اعتراض و اعتراضات دیگه باعث شده که نگرانی هایی به وجود بیاد و وضعیت اوکراین الان یک شما رو خیلی معطل کردم، اما یک نکته به وجود اومده در عرصه سیاسی کشورهای مختلف، میان رأی میدن، یک کسی هم ممکنه با اکثریت انتخاب بشه مثل آقای محمد مرسی، مثل رئیس جمهوری ساقط شده اوکراین، بعد از یه مدت نظارت میکنن، مانیتور میکنن رأی دهنده، میبینن آقا این در اون مسیری که رأی گرفته حرکت نمیکنه، این یه چیز جدیده در دموکراسی، طرف رو میان پایین میارن. این اتفاق افتاده. آقای پور محمدی که وزیر دادگستری است، اینم طنز روزگار، یکی از قاتلان، یکی از آدمکشان سرشناس حکومت، قتل‌های 1367 در زندان، چند هزار ایرانی از هر طایفه فکری، مجاهدین خلق بودن و کسان دیگه، یکی از کسایی که کش ایشون بود، الان میگه که آقا اینجا اوکراین نیست و نگران نباشین، نکنین این کارا رو، چرا این کارو اون روزنامه چرا این نوشته، چرا این نگران هستن اوضاع اوکراین نیستن؟ کاملا همینطور آقای چالنگی. آقای پور محمدی حتی به برخی از روزنامه‌های داخل ایران اعتراض میکنه که چرا عکسای از تظاهرات هایی که در اوکراین در اتفاق افتاد از سوی مردم، سعی میکنید که این تحول در اوکراین رو به نوعی متعلق به خودتون بدونید و چه ربطی به شما داره، در صورتی آقای پور محمدی فراموش کردن که مقامات جمهوری اسلامی هم همپای مقامات روسی در رابطه با اعتراضات و مخالفت مردم اوکراین علیه دولت قبلیشون مخالفت داشتن، به دلیل اینکه اونها به هیچ وجه قصد ندارن و یا انتظار ندارن و نمیخوان، هم دولت جمهوری اسلامی و حکومت، بهتره بگم حکومت جمهوری اسلامی و هم حکومت روسیه، با اینکه بخوان مردم اوکراین تعیین سرنوشت خودشون رو به دست خودشون بگیرن و روابط بین المللی و خارجی کشور خودشون رو خودشون تعیین بکنن، نگرانن و به همین خاطره که آقای پور محمدی از بابت هر گونه انعکاسی در رابطه با پیروزی مردم اوکراین برای تعیین سرنوشت خودشون دچار نگرانی به قول شما میشن و این بسیار طبیعی است، به خاطر اینکه وضعیت ایران هم به شدت اگر نگیم حادتر و پیچیده‌تر از اوکراین هست، کمتر از اونم نیست که به باور من وضعیت اقتصادی و بحران‌های داخلی در ایران به مراتب شدیدتره. کمتر از 10 دقیقه وقت داریم، تایید میکنید حرفا؟ واقعا هم درسته. الان ببینید اینی که جناب اعتمادی فرمودن مسئله درستی است و حتما استظهار دارید که جمهوری اسلامی تلویزیون جمهوری اسلامی اتفاقا موضعی که گرفته در مورد مسائل اوکراین دقیقا موضعی است که روسیه گرفته و این خانم تیموشینکو رو میگوید که این جاسوس آمریکاست و به علت فساد مالی و فلان محکوم شده و 7 سال است، یعنی دقیقا طرفداری از اون رئیس جمهور فراری دقیقا. اما واقعا نگران جناب چالنگی، نگرانی این استش که این مسائل وقتی که به ایران برسه به شرطی که رسانه‌های غربی هم همراهی بکنن میتواند سرنوشت ساز باشه، یعنی به روسا ضرور مثلا معروف نگاه به دست لله کن
بله نگاه به دست لله کن مثل لله غربی لکن. سپاسگزار هستیم آقای ناصر محمدی گرامی. ممنونم از با سپاس بسیار آقای حسن اعتمادی عزیز در سوئد. من اینجا بگم که برنامه فردای ما سرزمین ما هست، گفتم درباره اعتراض بختیاری ها هست به سریال دولتی آقای کمال تبریزی و این برنامه اختصاص داره به این موضوع. و روز پنجشنبه مثل پنجشنبه های اخیر گفتگو خواهیم کرد با آقای منصور اوساندو، مهمان ما هستن، فعال سرشناس سندیکایی کارگری در تفسیر خبر با ما هستن. و نیمه دوم آقای علیرضا رضایی، طنزپرداز سرشناس ایرانی که مثل پنجشنبه های اخیر با ما هستن، نگاهی خواهیم داشت خبرهای ویژه ایران زیر ذره‌بین طنز آقای علیرضا رضایی عزیز. این برنامه رو اگر آقای محمدی موافقت کنن و موافق باشن و همینطور آقای اعتمادی، چون صحبت اقتصاد مقاومتی شد، تقدیم میکنیم به فرزندانمون، فرزندان نازنین من آقای محمدی، آقای اعتمادی و همه شما عزیزان، همین عزیزانی که میبینید الان در کوره ها، کارخونه های آجرپزی، در خیابان ها خوابیده و پول و سرمایه اونها در حساب های بانکی آقای بابک زنجانی و بقیه است. این برنامه رو تقدیم میکنیم به فرزندان نازنینمون که در خیابان ها سرگردانند و کودکان کار، با امید به فردای بهتر برای این عزیزان، برای کودکان ایران با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال، سندو، سبلان و آسماری و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار. موسیقی